اما PWM رو داریم. ببینید VAP 1.8 لاین PWM مون موج مربعی باید باشه که هست و ما خیالمون راحت شد که دستور روشن شدن LCD از طرف CPU به IC میرسه. یکی از پرچالش ترین مدارهای موبایل مدار بکلایت. امروز میخوایم با یک اسیلوسکوپ کوچیک این مدار رو تست کنیم و چه در حالت خراب و چه در حالت سالم ببینیم چه فرقی با هم دارن. ردمی 12C گوشی امروزیه که مشکل بکلایت داره. نقشش رو آوردم، خیلی ساده است. این لاین آنودشه که خیلی راحت میتونید تستش کنید. 2 تا لاین کنار هم و مشترک لاین کاتود داریم که مستقیم وارد آیسی بکلایت میشه. برای سویچینگ هم مسیری که دارید میبینید ایجاد شده تا اون ولتاژ مورد نیاز برای روشن شدن LED رو ایجاد کنه. لاین مهم دیگه این مدار PWM هست که از طرف CPU از این مسیری که میبینید وارد IC میشه. این قسمت هم مهم نیست، NC هست و قسمت مهم دیگه ورودی ولتاژ هست که همونطور که میبینید از طرف تغذیه میاد و از طریق این سلف وارد مدار میشه. خب برای تست اولیه کافیه که گوشی رو در حالت خاموش دیود ولیو بگیریم از مدار، لاین ها رو چک کنیم تا از لحاظ قطعی و اتصالی اگه موردی بود متوجه بشیم. لاین کاتود رو میخوام بگیرم. ببینید این جفت لاین دیود ولیو داره. لاین اول لاین آنود بود که اون هم دیود ولیو داره. ورودی ولتاژ دیود ولیو داریم و سلف هم متصل هست. دیود هم تست اولیه‌اش سالم نشون میده و همچنین مهمتر از اون لاین PWM هم دیود ولیو داره. این هم لاین کاتود هست که همونطور که میبینید دیود ولیوشون قابل مشاهده است. این تست دیود ولیوی ما و ظاهرا همه چیز سالمه. کار دیگه ای که میتونیم با مولتیمتر انجام بدیم گرفتن ولتاژ. برای این کار بهتره که گوشی در حالت روشن باشه و ورودی ولتاژ رو ابتدا میخوام چک کنم. مولتیمتر در حالت تست ولتاژ در حالت DC 4.2 ورودی ولتاژ رو داریم. این هم خروجی سلف دیود، همونطور که میبینید باز هم ولتاژی که نشون میده 4.2 و این تست برای کاتود یه ولتاژی رو در حال نشون دادن هست. این هم PWM که ولتاژ 1.8 که اینجا 1.5 نشون میده. این هم لاین آنود هست 4.2. این هم لاین کاتود. خب تا اینجا هم مشکلی نداریم. ظاهر قضیه سالمه، با اینکه فرقی نداره ولی در حالت اینکه صفحه نمایش روشن باشه این تست رو تکرار میکنم تا ببینم ولتاژ ها تغییری میکنه یا نه. گوشی رو در حالت
حالت شماره گیر میبرم تا مدت زمان بیشتری روشن بمونه. ببینید 4.2 4.2 4.2. شما تمام مدارهای لایت رو اگه با مولتیمتر ولتاژ بگیرید، ولتاژی که به ما نشون میده ولتاژ باتری هست و ما با مولتیمتر نمیتونیم ولتاژی که باعث روشن شدن مدار بکلایت میشه رو ببینیم. ولتاژ بکلایت بالای 20 ولت هست و برای این کار نیاز داریم که اسیلوسکوپ رو به کارمون اضافه کنیم و تست کنیم تا ببینیم این ولتاژ تولید میشه یا نه. برای تست با اسیلوسکوپ گوشی حتما باید در حالت روشن و صفحه نمایش روشن باشه، چون این ساده ترین اسیلوسکوپی است که میشه تهیه کرد. نمیشه به اعدادی که به ما نشون میده مخصوصا برای فرکانس و دیوت سایکل اعتماد کرد، اما تا حدودی که خواهید دید میشه سالم بودن مدار بکلایت رو باهاش فهمید. خب گوشی رو در حالت شماره گیر بردم و بریم تا تست کنیم. من سعی میکنم که مرحله به مرحله بهتون نشون بدم. برای شروع بهتره که لاین ورودی ولتاژ رو بگیریم. ببینید 4.2 چیزی که مولتیمتر نشون میده و خطی هست. طبیعتا هم باید خطی باشه. ورودی ولتاژ هست، DC هست و ما فرکانسی نداریم. اما این طرف سلف هم 4.2 و ما باز هم فرکانسی نداریم. خروجی مدار بوست باز هم فرکانسی نداریم. خب اما PWM رو داریم. ببینید VAP 1.8 لاین PWM مون موج مربعی باید باشه که هست و ما خیالمون راحت شد که دستور روشن شدن LCD از طرف CPU به IC میرسه و این مهمترین قسمت تسته و با اسیلوسکوپ ما میتونیم بفهمیم که این لاین برقرار هست. خب بریم تا سلف رو تعویض کنیم ببینیم چه فرقی میکنه. از یک سلف سالم استفاده میکنم تا نتیجه کار رو بهتر ببینیم. دوباره گوشی رو روشن میکنیم، به حالت شماره گیر میبریم تا صفحه نمایش روشن بمونه. دوباره برای مطمئن شدن لاین PWM رو میگیرم که مطمئن بشم مدارم روشن است. ببینید خروجی سلف باز هم ما فرکانسی نداریم و این یعنی مدار خرابه هنوز و کار نمیکنه. خروجی دیود هم گرفتم، تغییری نکرد و همچنان همون ولتاژ 4.2. خب سلف بوست رو که تعویض کردیم تغییر نکرد. میخوام که IC این مدار رو تعویض کنم. IC این مدار با IC A22S A11 A10S مشترکه. میتونید هر کدوم داشتین
با اون تعویض کنید. نکته‌ای که مهمه، جهت آیسی رو حتما دقت کنید، چون اگه یه بار با جهت اشتباه روشن بشه آیسی خواهد سوخت. لاین PWM یه مقاومت داره، من یه خورده به اونم مشکوک شدم، چون در هر بار تست با کمی فشار کار میکرد. میخوام که اونم جامپر بزنم تا خیالمون از اون مسیر راحت بشه. طبق نقشه مقاومتش 0 است و ما میتونیم به جای اون از یه جامپر استفاده کنیم. مهمترین نکته این تست لاین PWM هست. یعنی ما با اسیلوسکوپ وقتی این لاین رو، یعنی فرکانسش رو ببینیم، موج مربعیش رو ببینیم، یعنی موقع روشن شدن تصویر دستور صادر میشه و باقی موارد تقریبا میشه گفت با مولتیمتر قابل تست هست. خب باز سفر رو روشن کردم، به حالت شماره گیر بردم، دوباره تست میکنیم. اول دوباره PWM رو میگیرم، از کار کردن مدار مطمئن بشم. بله، اینم یه موج مربعی به ما نشون داد. خروجی سلف این بار فرق کرده، اما ببینیم خروجی دیود برای ما مهم هست. بله، این بار دیگه 8 ولت رو داره به ما نشون میده و این یعنی اینکه مدار در حال کار هست. اعداد روی اسیلوسکوپ من خیلی قابل استناد نیست، ولی همین که الان داره 10 ولت رو نشون میده و این فرکانس رو داریم میبینیم، یعنی اینکه مدار سویچینگ در حال کار هست. یه بار دیگه من میخوام تست کنم، دوباره سفر رو روشن میکنم. بله، اینم 10 ولت. همین 10 ولتی که ما میبینیم میتونه بکلایت رو روشن کنه. ببینید کاری که سویچینگ انجام میده، ولتاژ چیزی رو تغییر نمیده، یعنی ما هنوز همون 4.2 رو داریم، ولی چون سویچینگ یعنی اینکه به سرعت ولتاژ مثبت منفی ایجاد میشه، با تغییر اینا یه فاصله بین این دو ولتاژ ایجاد میشه که این فاصله تقریبا 2 برابر ولتاژمون هست که همین 10 ولت که الان دیدید. و با این فرکانسی که ایجاد میشه ما ولتاژ بالایی رو میتونیم به بکلایت بدیم. من برای اطمینان از اتصال خوب کانکتور روی فلت رو تلاش دادم، از روی فلت هم بگیریم. فرکانس که داریم، فقط ولتاژ رو داره پایین نشون میده، احتمالا خوب کانکت نمیشه. ببینید بله، نگاه کنید تا 15 ولت هم به ما نشون داد. خب ما دیگه مطمئن شدیم که مدارمون درست شده. همونطور هم که میبینید تصویر با بکلایت برگشت
امیدوارم که براتون مفید بوده باشه این ویدیو. خوشحال میشم که از من حمایت کنید با لایک و سابسکرایب. خدا نگهدار.